درود به دوستان عزیز، اومدیم با آموزش ایپکس لجند. تو این قسمت قرار در مورد لابی و تمام آیکونایی که داخل لابی شما با چشم می‌بینید توضیح بدیم و آموزش بدیم. خب فقط اینو بگم که پایین خود این ویدیو قشنگ من تایملاینشون رو درست میکنم. هر جا که نیاز به آموزش داشتید یا اصلا سوال بود مستقیم برید اونجا و اگه می‌خواستید کامل آموزش رو دنبال کنید چه بهتر از اول ویدیو تا آخر ویدیو ما همراه باشید. بریم برای آموزش جذاب. خب دوستان عزیز، اومدیم با آموزش ایپکس لجند. اول به قول معروف ورود بازی ایپکس لجند با این منو آشنا میشیم، یعنی با این منو رو برو میشیم، ولی خیلی مهمه. یعنی در اینجا سرور انتخاب میکنیم و یه سری گزینه در مورد سایز مثلا زیرنویس و این داستانا حالا واسه جلوتر. ولی خب اگه دوست داشتید دیالوگا رو بفهمید و این چیزا رو ببینید، خب از این استفاده کنید و فعالش کنید و اگه نخواستیم فعال نمی‌کنید. ولی بخش مهم این قسمت بخش اینه که سرورها رو انتخاب می‌کنید که چه سروری برید که پینگ و پکلاس کمتری داشته باشید. معمولاً بحرین و فرانکفورت و آمستردام و لندن این داستانا پینگ بهتری به ما میدن، ولی داخل بحرین پلیر کمتری داخل ایپکس هست. خب و اگه بخواید بحرین رو انتخاب کنید معمولاً یه سری مودای دیگر میتونید پلی بدید که جلوتر بهتون میگم. ولی اگه بخواید بتل رویال و تمام مودا رو با خیال راحت پلی بدید و اینکه سرور شلوغ باشه و پلیر داشته باشه، بعد سرور اروپایی رو انتخاب کنید. خب جا دیگه انتخاب میکنید چه سروری انتخاب کنید، روش کلیک میکنید و کانتینیو میزنید. معمولا وقتی که کانتینیو بزنیم با لابی اصلی بازی اینجا آشنا میشیم. خب اینجا دیگه شروع میکنم دونه دونه از سربرگ پلی ایونت اینا شروع میکنم توضیح میدم که دیگه کاملا باش آشنا بشید. و بازم میگم من توی تایملاین تک تک جزئیات رو میذارم که مستقیم سراغ آموزشی که نیاز دارید برید. اولی که ایپکس اومده بود خیلی لابی ساده ای داشت، دقیقاً 3 تا گزینه اینجا بود، نهایتاً 4 تا. خب که حالا گان اضاف شد، گان بعداً اضاف شد، ولی در نهایت 3 تا اینجا بود که بعد پس اینا اومدن و الان دیگه واقعاً شلوغ شده و یه سری آموزش خاص خودشون میدن. خب سربرگ اولیه پلی این قسمت اگه دقت کنید یه سری به اضافه ها میبینید و کاراکتری که شما انتخاب کردید. خب این به اضافه ها شما دیگه معلومه دیگه تو هر بازی دیگه بزنید میتونید فرنداتون رو اد بدید. اینجا مستقیم بزنید سراغ فرند میره، این پایین هم بزنید سراغ فرند میره. خب حالا اومدیم این پایین گفتیم، این پایین این بخش قسمت اخباره که مثلا ایونت ها رو میگه، اتفاقاتی که جدیداً بعد آپدیت افتاده رو میده، یا مثلا حین بازی ایونتی میاد، آیتمی میاد وارد شاپ میشه. خلاصه شما اگه مثلا بخواید دیگه نرید شاپو هر روز چک کنید ببینید چه آیتمی اضافه شده، همین اخبار رو بزنید قشنگ بهتون میگه چه آیتمی داخل شاپ اومده، چه چیزایی اون بر اومده و اینجا قشنگ چکش میکنید. خب یه از این بخشم وقتی که یک مچ چی بهش میگن هیستوری مچ قبلی، خب که مثلا شما داخل مچ قبلی چه کار کردید اینو واسهتون میاره. خب این شما مثلا میگه با چه اسلحه شلیک کردید فلان کردید، این داستانا کلا مچ قبلی رو داخل اینجا میتونید ببینید. اگه رفیقتون گفت من خیلی دمیج زدم و اینا و داشت دروغ میگفت اینجا میبینید، هر چند داخل خود بازی هم نشون میده. این قسمت هم خب ایکسی بوسته که مثلا میگه الان ایکسی بوست فعاله، شما اگه پلی بدید و اگه این کارا رو کنید خب داخل بازی شما ایکس پی بیشتری میگیرید. از این قسمت پایینش اینم خود ستینگ دیگه، حالا داخل ستینگ بازی میرید که اونم یه چی بهش میگن احتمال زیاد آخر همین آموزش در مورد ستینگ گرافیک این بازی همین مقداری توضیح میدم و میگم چه گرافیکی و چه تنظیماتی بذارید که هم دیدتون بهتر باشه هم FPS بهتری بگیرید. خب آخر ویدیو به این میرسیم و قسمت بعدی که میخوام توضیح بدم بهتون بخش اون همون مچینگ، همون پلی دادن خود اصلی بازی، وارد مچ شدنه. این قسمت روش کلیک کنید. قبلا داخل ایپکس نهایت یه بتل رویال بود، خب و رنگ بتل رویال، اما الان اضافه شده مثلا کنترل اضافه شده، تیم دسمش اضافه شده، آرانا اضافه شده. خلاصه اینا هر چند وقت یه بار عوض میشه، یا تایم میشه زیر زده، یا مپ عوض میشه، یا کلا سناریو عوض میشه. خب و یه قسمت هم گفته حالا مثلا این پایین میبینی اینجا تایم زده که مثلا المپیوس مثلا عوض میشه و یه مپ دیگه میاد. خب همین شکل این تایما رو میزنه. این بخش ترینینگ بازی واسه کسایی که تازه بازی رو شروع میکنید و تازه نصب کردید، هیچ آشنایی با ایپکس ندارید، حتما ترینینگش رو برید که آموزش ببینید و از کارهای دکمه سر در بیارید. این قسمت هم فایر رنجه که بعداً بخوام من شخصیت‌ها رو آموزش بدم و بگم چه کارهای انجام میدن چه کارهای انجام نمیدن، با این قسمت زیاد سر کله میزنیم. و خلاص این بالا هم پرایوت مچ، مثل باقی بازی مچ پرایوت درست میکنید، یک کد به شما میده، کدی که به شما میده اینجا میزنید و وارد میشید
واسه دوستانتون. اگه میخوای خودتون بسازی خب کریت مچ میزنید. این از این. حالا بتل رویالش 2 قسمته. قبلا 2 تیریوس بود، یه بار شد سولو و مثلا تیریوس سولو 2. خب الان شده تیریوس اسکواد، ولی رنک مچش همون تیریوس ثابت میمونه. خب و اینا رو گذاشته. این پایینم میبینید من دست میبرم میگه چه مپ‌هایی فعالن واسش. دیدید مثلا اینجا میام دیدید مپ‌ها رو نشون میده چه مپ‌هایی واسه این قسمت نیازه. خب که مثلا اگه شما پلی بدید ممکنه این مپ‌ها بیفته. الان مثلا گفته پارتی فلان میفته، جز این مپ‌هاست که نشون داده این. خب این قسمت پلی دیگه حالا تیروس بزنید مستقیم میرسه تیروس انجام میده. 2 بزنید اسکواد بزنید همون کارا کنم. من تیروس زدم اسکواد زدم بعد این اتفاق و اینجا کافیه ردی رو بزنید و تا مچ فاین بشه. خب یه نکته دیگه هم که هست که میخوام بهتون بگم، این قسمت اینو اگه دوست داشته باشید بزنید دیگه اسکوادتون فول نمیشه، تکی وارد مچ میشید. اگه دوست داشتید اسکوادو فول میکنید. معمولا کسایی که میخوان برن چالش انجام بدن این تیکو برمیدارن که تنهایی برن به چالشاشون برسن. شاید اگه تیمی برید یک مقداری داستان میشه. خب این از این سربگ دیگه چه چیزایی مونده اینجا. باز همون شبیه اخبار دیدید توجه کردید اینجا چیا بودن. باز این پایین میذاره واسه شما. این قسمت هم چالشاتونه و تکسایی که باید انجام بدید. خب که اگه انجام بدید هم ایکس پی بیشتری میگید، هم بتل پس سریعتر پر میشه، هم ایونت رو میبرید جلو. کن الان من اومدم مثلا واسه خودم فیوریت مثلا اینا رو گذاشتم چه تکسای جلوتر باشن. این بخش ایونت و چیزاست که شما گفته مثلا برو 75 تا دمیج بده یا 5 تا کیل یا اسیست بگیر، نمیدونم رستور انقدر چیز کن 200 هرتز بزن و یک مچ وین کن و این داستانا. خب کارا به این سربگا ربط داره. این قسمت رو شما میبینید چه چالشایی دارید که انجام بدید که سریعتر بتل پس ایکسی بوست و تمام اتفاقات بیفته. خب قبلا داخل بازی رنک گان نداشت، رنک یه سری لباس اسکینا نداشت. الان جدیداً وارد شده که با اینا شما میتونید سریع به اون لول مکسی که میخواید برسید. خب و امتیازی بیشتری دریافت کنید و شانستون واسه گرفتن اون باکس جایزه هست که شبیه عنکبوتن، شبیه مثلث. حالا اسمش الان دقیقاً الان یادم رفت، ولی خب واسه شما اون شانس گرفتن اونا رو بیشتر میکنه. یه از این بخش اولیه این قسمت. این بالا هم حالا اگه توجه کنید اون ویو والت بزنم کرافتینگ متالاتون رو نوشته، ایپکس کوینتون رو نوشته، لجند توکنز رو نوشته و این واسه ایرام. خب این قسمت اینو به سختی میده. شاید همون لحظه اول که بازی نصب کردی یه دونه باکس باز کردی اینو مستقیم بهتون داد، شاید آخرین باکسی که بهتون میده این باشه. خب که معمولا 500 تا باکسه، به ازای هر لول یه باکس بهت میده. ولی حالا ایونت ها اینا هم جداگونه بهتون باکس میدن ها، ولی در اصل اون 500 لول 500 که برسید 500 تا باکس رو بهتون بده. داخل یکی از این باکس ها 100% یه هیروم هست و میتونید ازش استفاده کنید واسه جایی که الان جلوتر بهتون میگم. خب و اینجا میگه شاپاش هست که نشونتون میده. این از این قسمت. بریم سراغ ایونت که همون بهتون گفتم چالشاشون گوشه هست. اگه توجه کنید نگاه آرمیناش کن، توجه کنید به این قسمت. حالا میایم اینجا دقیقاً همون امتیازا میبینید. این قسمت نوشته تو ایونت اونو پر میکنی، اینجا دارین از امتیازا برمی‌داری. مثلا 1200 از اینا پر کردی داخل اون ایونتی که داخل مچ رفتی، مثلا مثلا این اسکین رو برمی‌داری. خب اینطوریه به این شکل. حالا ایونت ها دیگه اونجا بحث تخصصی تر وارد مچ میشیم، حالا اونجا بهتون توضیح میدم. و در کل ربط داره. حالا ویو چالش هم که بزنم با چالش هفتگی روزانه‌تون یکی ها، ولی در کنار شما مثلا میتونید این کارا رو انجام بدید با یه تیر مثلا چند نشون میزنید. خب این از این قضیه بخش ایونت اینا. حالا بده چیزش هم بیارم. این یه جور دیگه قسمت دیگه شه که باز شما پلی میدید یا مثلا گفته چی میگن باز همون چالش ها رو برید، باز اینا رو دونه دونه خودتون می دریافت میکنید. بهتون میگه که نوبت شما رسید یا میگه میخواد اینو برداشت کنید یا نه. اگه نه حوصله نداشت ایونت و چیزا برید، میای خود مستقیم سکه میدید، اون باکس رو باز میکنید و از اینا بهتون مستقیم میده. خب ولی معمولا تو ته ایونت بدون پول تا 4 تا رو میتونید باز کنید. این از این. یه بک دیگه بدم. نه خب همین بود. خب این قسمت هم حالا گفته داخل ایونت این قسمت مثلا به اینو پلی بدی و استور هم مثلا این داستان اسم گذاشت. خب حالا جوتا استور هم توضیح میدم. بحث چالش‌ها خب گفتم دیگه اینجا نشون میده قشنگ چه چالشایی مونده از اول سیزن. همه رو در جا باز نمیکنه براتون. خب
مثلا هر بار که بگذره یکیش باز میشه، داستان شما میتونید انجامش بدید و دیگه نتیگاش میکنید. اگه دوست داشتید فیوریت این بشه، مثلا کلیک میکنید روش، خواه فیوریتتون میشه. اون بالا حین بازی بهتون نشون میده که شما در جریان باشید آیا چالش رو درست انجام میدید یا نه. حواستون هست، میدونی اولویت با این میشه، میاره اون بالا که انجام بدید. بعد مثلا شما دارید چالش انجام میدید، مثلا نوشته 4 تا کیل مثلا با فیوز بگیر، مثلا هفته 4 من نوشته مثلا 10 تا کیل با فیوز بگیر. مثلا این اتفاق که بیافته اگه دیر چالش ها رو انجام داده باشید همزمان با هم دیگه پر میشن. این نیست که بیاید دوباره با فیوز پلی بدید. خب حالا مثلا این بعضی از گیم عقب موندن یا وقت نکردن پلی بدن، 4-5 هفته عقب افتادن، میبینی یه چالشی که انجام میدن واسه 4-5 تا از این هفته پر میشه یهویی خودش. خب این از قسمت چالنجی که قرار انجام بدید. بریم داخل سشنال یا اون بتل پس خودمونم میشه گفت. اون قسمتش مثلا سیزن که عوض میشه یه بتل پس ازش میاد و این از آیتمای بتل پس که معمولا 100 تا خانه با قشنگ پر کنید که برسید و اگه 110 برسید یه اسکین خاص هم بهتون میده. خب این آیتماشون که حالا جلوتر در مورد این که اینا به چه درد میخورن بهتون میگم. دوباره میخوام همه رو با هم یه جو قاطی پاتی کنم، به ترتیب میریم جلو. اینم بخش استوری که استوریه، یعنی وقتی که داخل بازی پلی میدید، وقتی که باکس ها رو باز میکنید یه جعبه این شکلی میاد بیرون، اونا رو که برمیدارید استوریه مثلا اون سیزن خواب و وقتی که به پایان برسه از این آیتم ها ایزی دیدید این جایزه ها رو بهتون میده. خب یه از این بریم سراغ بعدی لژند و چیزا. خب این قسمت زیاد تخصصی تر شده. این قسمت قبلا اصلا اینا وجود نداشت ولی خب الان خیلی جزئیات وارد این قسمت شده. خب که هر شخصیتی که برمیدارید خودش یه ویژگی خاص خودشو داره. در کنارش اگه اون شخصیت هر گان و شیلدی برداره ویژگی مخصوص به خودش واسه اون گان و اون شیلد چیش میگم برقرار میشه، نمیدونم اضافه میشه اینطور چیزی، حالا کلمه دقیقش رو یادم نیست دیگه. خلاصه آره یه از این مثلا نکن من آوردم رو شخصی مثلا بنگرول. خواب توجه کنید به این قسمت و این قسمت. این قسمت سمت چپ تصویر در واقع واسه من ویژگیاشو نوشته، مثلا پسیوش چیه، تاکتیکالش چیه، التیمیتش چیه. و سمت چپ و سمت راست تصویر نوشته که مثلا اگه شیلد رو برداره لول 2 کنه این آیتم ها رو میتونه فعال کنه به دلخواه. حالا جلوتر داخلش باز توضیح میدم چون اینجا جاش نیست واقعا، همین الانش هم خیلی جزئیات داره. و لول 3 بشه این آیتم ها رو میتونید استفاده کنید، لول 4 باشه این آیتم ها رو میتونید استفاده کنید. بازم یه نکته بگم، این لول بندی اینا باید به وسیله ببخشید ببین داخل مپ چه جایی هستید، کجا هستید، چه موقعیت و پوزیشنینگ دارید، بر اساس اونا اینا رو بزنید و قبول کنید و انتخاب کنید چون خیلی به کارتون میاد. و حالا همینجا عوض کنم هیتی نشون میده اوکیه. و مثلا راست کلیک نکنم رو هر شخصیت بخواد توضیحاتش هم اینجا میگه که من جلوتر پارت بعدی وارد آموزش لژندا میشیم که تک تک اینا رو توضیح میدم براتون، ویژگی‌هاشون رو میگم، کاریاشون رو میگم و میگم چطور با این شخصیت پلی بدید که هم به هم تیمیاتون کمک کنید هم واقعا با این شخصیت درست پلی بدید که خودتون لذت ببرید و کاراییشو به 100% برسونید. و حالا آپگریدهاش و آل کلاساش حالا مثلا اینا میگه. یه چیز دیگه هست مثلا کن این افراد جزء اسورتن، جزء گروه مثلا ما بهش میگیم راشر. خب توی عملیات راش راحت‌ترن، سریع‌ترن. چرا؟ مثلا این اسموک میزنه میتونی راش را بدی، این گیندار رو بهتر استفاده میکنه، اش سریع تلپورت میشه و چی بهش میگن تله میذاره. حالا مدمگی بازم مثل همینا از گوی استفاده میکنه. خلاصه هر کدوم یه ویژگی خاصی واسه راش دادن دارن. یه از اینا هم بخشای ریکنن که بیشتر آمار میگیرن، مثل یووی عمل میکنن، از موقعیت مپ و زوم و یه سری چیزا که اطلاع رسانیه خب استفاده میکنن و بهش میگن بچه‌ها ریکون. ساپورت هم که دیگه خودتون میدونید ساپورت میکنن، یا شیلدن یا جونن یا مهماتن و این داستانا. خب یه از این اسکریم مشر یه جورایی شخصیت وحشی خودجوشن خب که اسکیلاشون مختص خودشونه و چطور بگم خیلی عمومی نیست که بقیه هم استفاده کنن، ولی مالا میشه گفت استفاده میکنن، ولی بیشتر رو خودشون بیشتر تاثیر میذاره و قدرت خودشون بیشتر افزایش میده و خوراک یه درگیری سنگینن.
یعنی میتونن یه نفره از پس 3 نفر بر بیان، خب و پس 2 نفر بر بیان، چون اسکیلاشون به این حد رسیده که میتونن این کارا رو انجام بدن. خب و خیلی هم چطور میگم قوی هستن. مثلا مثال بزنم، روننت یه قابلیت داره که با خیال راحت تو راش بده، حالا جوتا آموزش میدم، راش میده و اگه تیر بخوره راحت برمیگرده و جونشو پر میکنه. یا مثلا اینو بگم پرواز میکنه، موشک میزنه و خلاصه هر شخصیتی مثلا اوکتین راحت سرعتش خیلی بالا، پرش میزنه، یه سری کارهایی که مثلا چطور بگم اسکیلش میبره بالا، افزایش اسکیل داره و سرعت عملش بالاتر میبره و شما اگه بخواید سرعتی پلی بدید سراسر اوکتین رو برمیدارید و وارد فایت میشید. خب این از این شخصیت‌ها. کنترل هم خودش با خودشه، کنترل کننده. خب که چطور بهتون بگم اگه سی ابزارهای مخصوص استفاده میکنن خب که بتونن انمی رو محدود کنن و چطورتون بگم کنترل کنن اون موقعیت رو. خب مثلا این فرد گاز سمی ایجاد میکنه داخل محیط بسته، محیط بسته رو کاملا پاکیزه کنه واسه شما که انمی نتونه وارد بشه، یا اگه وارد بشه اونا رو به جورایی خف کنه. اینم همینطور. حالا مثلا یه دیوارا رو مثلا دیوارای رد برقی این داستانا میذاره و وارد جزئیات نمیشه چون تایمش میره بالا. خب فقط خواستم توضیحات خلاصه واری بدم که بدونید هر گروه قراره چیکار کنه. خب یه از بخش لژنداش شخصیتی که برمی‌دارید خودشون یه سری ویژگی‌های خاص خودشون هم دارن. خب مثلا من اینو آوردم، اینطوری آوردم، درسته. این بخش بنر داره، این بخش اسکیناش بود، بخش بنر داره که مثلا این بنر رو پشت می‌بینید اینا تغییر میکنه به این شکل. خب و این شکلی میشه، دیدید؟ یا بعدش میگم مثلا حالا بخش بدن خودش چند تا بخش دیگه داره. خب مثلا اینطوری این حرکت موو بدنشه، میبینید حالا ثابت میمونه یا حرکت میکنه. این بخش هم خب میای این چیزا میبینید، این چیزا گزینه که اینجا از اینا انتخاب میکنید میذارید اونجا. اینم حالا دوست دارید چه چیزی این پایین نمایش داده بشه، کیلاتون، ویناتون، دمیجاتون انتخاب میکنید. این قسمت دیالوگای معروفی که داره عین فرود یا هر موقع خاصی یه سری دیالوگا خیلی قشنگ دارن. خب که وقتی گرو رو کشتید یا خاصی با هم تیمیتون حرف بزنید از این دیالوگا استفاده میکنید. و وقتی کسی رو کشتید، خب وقتی کسی رو بکشید این دیالوگا مخصوص خودش رو داره که به من که طرف میکشید دیالوگو میگه، یعنی نیازی شما استفادهش کنید. و اینا از بخش بنرز. بریم سراغ ایموتا که ایموتا خاص خودش رو داره دیگه. حالا من اینو گرفتم چون مینم خوشم از کریپتو میاد دیگه. حالا بستگی به خودتون داره. تلگرامزان که بازم میگم اینم شخص شده است، هر چی دوست دارید میتونید استفاده کنید. این بازی استفادهش کنید که من جلوتر توضیح میدم روش استفادهشون رو. اینم باز همون دیالوگ دوباره و اینم فرودیه که داره، اون نمایش فروده که این میزنه. اینم یه ایموتیه که موقع فرود اون آتیشه نه که پشتش میاد پایین، ایموتشه، اون قضیهش فرق داره. خب شما میتونید مثلا اینو چیز کنید استفاده کنید. خب این از این. و کجا رفته اصلا خورد ببخشید دیگه چی مون توضیح بدم. ببین ایلوما بود. خب اینجا استفاده میشه، شما میتونید از این استفاده کنید یا مثلا اینا حالا کارتون خود دوست بخرید. من به شخص اگه داشته باشم اینو میخرم. خب و فینیشرها مثلا من این فینیشر رو تهیه کردم، مثلا یکم خاص‌تر بود و مثلا ساده خودش اولیه خودش این شکلیه، ولی خب حالا خاص‌تر این شکلی تره. و اینم بیوش حالا مثلا توضیح میده از کجا اومده به کجا رسیده که حالا اینا هم جلوتر وقتی که مال خود شخصیت بود آخر هر ویدیو بیوشو میگم که در جریان باشه این از کجا اومده به کجا رسیده. خب سنش گفته، کجا متولد شده، اهل کجاست و الان کجاست. و اینم از این قسمت کاراکتراش. زوم هم میتونید بکنید. حالا بریم سراغ بخش وپنز. خب که بهتون میگه اسلحه رایفل SMG و همون LMG میشه، ولی خب نوشتش لایت ماشین گانز، مارکسمن و اسنایپر و پیستول و شاتگانا تو همه گیم‌ها به این شکل است. ولی خب حالا بازی اومده یه حرکت جدید زده، لول واسهشون گذاشته. این لول‌ها باعث چی میشن؟ وقتی یه لول گان بره بالا یه سری اسکین و یه سری آیتم‌ها خاص به این گان میتونید بچسبونید و چطور بگم یه دیگه حالا نشون میده شما چقدر حرفه‌ای ترید. حالا مثل پابجی بود داستانا لول گان آورده بودن یه سری آیتم‌های خاص بهشون اضافه میشد، میدونی مثلا گان لژندری میشد فلان میشد. حالا اینا دقیقاً همین کارو کردن، لول که میره بالا یه سری آیتم‌های خاص بهش اضافه میشه که اینم باز بعد تو ویدیو جداگونه در مورد گانا بگمش، اینجا جاش نیست بگم. خب یه از این اسکیناشن که چه اسکینای انتخاب کنید تو این داستانا. ببخشید
اینم از این آویزان که بهش میگیم چی یادم رفته اسم فارسیشون. حالا اینم در مورد گانو توضیح میده چطوره بردش، چطوره فلان بهمانه، خلاصه بهش توضیح گذاشته واسش. خب و این از این بخش گاناش که بهتون گفتم من گلوم داره صحبت کردم و این بیشتر حالا ربط داره به چی؟ ربط داره به این مثلا اسکینم که روی اون مدیک حالا جلوتر داخل بازی میفهمین قضیه مدیک چیه. اینم شیر شارژره که بازم جلوتر در موردش توضیح میدم. و حالا شیر شارژر بزرگ اینا ترکیب هم از شیر شارژره و هم جون، یعنی به محض این استفاده کنید هم جونتون پر میشه هم شیلتون پر میشه. و این قسمت حالا بک‌گراند است که وقتی بازی استارت میکنه اینا رو بیاره بهتون نشون میده. صداگذاری است و اینا. مثلا صداگذاری این قسمت خب مثلا آهنگایی که مثلا هر سیزن انتخاب میکنی یا مثلا جمع‌آوری میکنید داخل بتل پس به صورت رندوم میتونید بزنید خودش پلی کنه یا دوست فقط یه آهنگی رو پلی کنه، حالا این انتخاب میکنید اینجا. و این قسمت هم خود دیگه فود اومدنه. خب که حالا این اسکین فود اومدن یه داستان خاصی داره، یا باید تو شاپ تهیهش کنی یا تو بتل پس باشه یا با وسیله ایرون به دستش بیاری، که حالا هر کدوم که در دسترس‌تره و راحت تره. شما ایرانی هستیم یه مقدار واسه اون سخت این چیزا رو به دست بیاریم و هزینه کنیم. و اینم از این قسمت کلا لژند لاکر و کلش توضیح دادم. از لژند بگیر، از وپن و از مرغاب، توضیحات تخصصی تر هر کدوم پارت جداگانه خودشون میبره و نمیشه اینجا بخوام در موردش توضیح بدم. این قسمت فقط قرار در مورد لابی و هر چیزی که مربوط به لابی میشه توضیح بدم. بخش استورم. خب استورم خود دیگه الان میبینید این قسمت که سکای زدن که مال خود کوین اپکسن، اینا شما دلاری هزینه میکنید و وارد حسابتون میشه و میتونید آیتما رو بگیرید. حالا بعضی آیتما میتونید از خود لژند کوینز چی اپکس چی میشن اسمش هم رفت خدا لژند توکن هم استفاده کنید و بتواش خریداری کنید. و من میگم لژند توکن ها رو برای خرید خود لژند استفادهش کنید، که مثلا لژندی واسه است مثلا میز آنلاک میزنید که مثلا 12000 تا میدید، یا مثلا میایید 700 تا 750 تا کوین اپکس میدید خب که باز بشه اسم لژند. این از این. و حالا بخش اسکیناش هم مثلا اسکینا مختلفی داره اینجا میتونید بخرید و همه چیزا رو بتونید استفاده کنید دیگه. حالا بخش خروجی رو دستم خورد. اپکس اینم گفتم اون همون چیزاش میگن اپکس پک بود اسمش هم رفته بود، اون رو هم میتونید خریداری کنید باز کنید یا بذارید بهتون بده. من میگم بذارید بهتون بده، نیاز خریداری کنید. و این هم بخشی بود که ایرون بهتون گفتم. ایرون خیلی خاصه، خیلی با ارزشه، خیلی به سختی، یعنی یه بار به دست میاد فقط و همینه که میبینید. حتی با پولم نمیشه خرید، یعنی مثلا بخوام اینو مثلا چیز کنم نمیذاره، میگه تو باید بری حتما پول بدی از اینا بگیری اپکس پک، اگه داخلش باشه بیای از این استفاده کنی، میدونی؟ یعنی اینقدر با ارزشه. واسه همینه میگم. بعد اسکینای خیلی خاصی تو اینه فقط که کمیاب و هیچ جا گیر نمیاد، مثل اینا میبینی؟ اینا تو هیچ جا گیر نمیای. و حتی دیدی الان بهتون که ایرون نیاز داشت واسه اون سقوط و چیزا، میبینی الان نکن سقوط خاص خودشو داره، فینیشر خاص خودشو داره، اسکینای خاص خودشو داره، هر شخصیتی. خب خیلی ایرون با ارزشه و دو دل میمونید که آیا بریم مثلا واسهشون شمشیر بخریم مثل این، دیدی شمشیر خاص خودشون دیدی، یا مثلا بیا اینو بگیری. بازم میگم حواستون باشه ایرون گرفتید تو خریدتون خیلی دقت کنید و بدونید دارید چی میخرید. و خلاص این همه اسکینا که فعلا اومده. این از این. و این بود کل لابی ایپکس. خب حالا توی پارت بعدی آموزش لژند هم به چه شکله. یکیش اینه که من لژند رو میارم، خب میخوام توضیح بدم که ببینید در چه قراره. لژند میارم دونه دونه اینا رو واسه معنی میکنم و توضیح میدم و بعد میبرم به صورت عملی تک تک اینا رو تست میکنیم و باز آموزش میدم و در نهایت میام با همون آموزشی که از اینا گرفتیم میگم چطور با این کاراکتر بعد پلی بدید که بهتره. حالا بعضی پیشکسوت هم بهتر میدن چیکار کنن، سبک خاص خودشون رو دارن، ما یه سبکی رو توضیح میدیم و یه حرکاتایی رو توضیح میدیم که بتونید واقعا باش پلی بدید و تمام ویژگی اون شخص و اون شخصیت رو استفاده کنید که هم کمک تیمتون کنید و هم خودتون لذت ببرید از بازی. خب این از این توضیح میدم و در نهایت اون بیویی که از این فرد هست یه توضیح خلاصه وار میگم که تایم ویدیو هم بالا نره. خب
که هم آموزش مفید باشه، هم از کاربار این لجند خبردار باشه که چی بوده و به کجا رسیده. خب این از این. و یه قول داده بودم بهتون که آخر ویدیو بیام ستینگ بازی بهتون بگم، حالا یادم نرفته بود برای بهتون بگمش، واسه اینکه ببینید پینگتون چنده و اف پی اس تون چنده و پکلاتون چیزا رو ببینید. این قسمت گیم پلی میایید پایین و بخش اینترفیس چیزش رفت کجا، اونو بعد پیدا کنید، اینه پرفورمنس دیسپلی. خب اینو بعد آن کنید. این آن کنید همه چیزایی که از FPS و پینگ و چوک و پکلاس و همه رو بهتون نشون میده که با خبر بشید. بخش کیبورد اینا باز کاستومایز خاص خودشو داره، حالا هر کی یه جوری راحت پلی میده. بخش کنترل خود دست نمیزنیم. این بخش ویدیو. خب حالا چون سیستمم قوی و داستانا بازی اپکس یه جورایی خیلی بهینه است، این قسمت چیز میکنیم از کانال شما زیاد قوی کنید و کارت گرافیک تا ناموس رو برید بالا، باز اذیت نمیشید. ولی از اون لحاظ موقعی که اسموگ میشه یا مثلا فایر روی داستان میشه، دیدتون به انمی کمتر میشه. خب شما واسه که دید بهتری داشته باشید، بهتره که این قسمت هست این تکسچر اینا رو بذارید حد میدیوم اگه سیستمتون میکشه، اگه نمیکشه تا حد لو بیارید پایین هر دو تا این بالا رو. خب و بریم سمت شادو. من پیشنهاد اینه که کلا شادو رو از این میبرید. خب چون شادو واقعا اذیتتون میکنه، حتی اگه مثلا انمی داخل جای تاریک باشه که یه سری اتفاقات بیفته، هم از رندر شما زیاد میشه که FPS دراپ میشید، هم اذیت میشید. کلا اون بعد کلا شادو رو از این میبرید. تو هر بازی شما سعی کنید شادو یا از بین ببرید یا رو پایین ترین حالت ممکن بذارید. خب و این قسمت هم زیاد نیاز یه سری چیزان که بهتون داخل مپ این چیزا نشون داده میشه و اگه میخواید رو مدیوم بذارید، اگه سیستمتون میکشه رو همون های بذارید مشکلی نداره. خب ولی اگه سیستم نمیکشه رو مدیوم، اگه خیلی نمیکشه رو لو بذاریدش. بازم میگم این زیاد ربطی به دیدار شما نداره، به اینکه انمی رو ببینید نداره، بیشتر روی قسمت شادوه که اون قسمت رو خیلی برید پایین. اینا رو هم دیسیبل کنید حتما، که این دیسیبل کردن این دو تا است. این قسمت حالا نمیخوام تلفظی بگم، تلفظی من ضعیفم، چطور بهتون بگم این قسمت چه ربطی داره. دیدید وقتی که یه انمی با هم دیگه دارید فایت میدید، همزمان تیر میزنید، یه گانه یه جزئیات خاصی رو داره، مثلا تیر ازش پخش میشه یا مثلا آتیش از دهن اسلحه میاد بیرون اینا. خب اگه تا آن باشن اونو به بهترین شکل نشون میده. خب و این باعث میشه دید شما کاملا ضعیف بشه یا با FPS دراپ شهیدی هم بخورید. خب اینا رو سعی کنید دیسیبل کنید و اینم بازم گفتم شادو تا پایین ترین حد ممکن بیارید و تکسچر هم بذارید این حالت. من میگم و این قسمت هست، این کوالیتی این قسمت رو بذارید رو مدیوم، خیلی پایین نرید. خیلی پایین آوردنش اگه طرف پشت سنگ باشه سرش با سنگ یکی میشه. خب چون حتما باید با اسکوپ طرفو ببینید و نمیتونید با ایم عادی رداد یا مثلا اسکوپ خود بازی خود اون گان اون طرفو ببینید، یا مثلا اگه ببینید هم یه جورایی نامفهومه، اذیت میشه که بخواید دقیقاً نقطه زنی کنید. خب اینو رو مدیوم حتما بذارید دیگه، پایین‌تر از مدیوم نیاریدش. و این دو تا رو گفتم، یا مدیوم یا اگه دیگه سیستمتون نمیکشه بذارید لو. خب اینم خب بخش FOV بذارید رو 110. اگه این ویدیو دارید که انیبل بوستش بذارید که بهترین FPS و پایداری FPS رو بگیرید که نوسان نداشته باشه. و دیگه چیز خاصی هم نمیمونه که بگم. اگه سوالی چیزی بود باز باید بپرسید، چون من نمیدونم الان دقیقاً بعضی از سیستم‌ها چه مشکلاتشون پیش میاد یا این گزینه‌ها اصلا دارن یا ندارن، چون بسته به کارت گرافیک است گزینه‌ها جدید اصلا استفاده اضافه میشه یعنی. و شما باید سوال بپرسید از من. بخش ادیو هم که میاد میکروفونتون تنظیم میکنید، بهش میگید کدوم میکروفون استفاده کنه. حالا من یه میکروفون دارم، سیستم دیفالت میاد همون رو استفاده میکنه. اگه چند تا میکروفون دارید یا چند تا خروجی صدا دارید، خب بعد بهش میگید کدوم رو استفاده کنه واسه اینکه خروجی یا ورودی بده. خب این از این دیگه چیز خاصی نمونده که بخوام بگم، چون قسمت خیلی جزئیات داره، امکان داره یه سری چیزا رو جا انداخته باشم. اگه سوالی بود که داخل این ویدیو به جوابش نرسیدید حتما بپرسید، ما جواب میدیم. این از این آموزش اولیه یا همون قسمت اول و پارت اول آموزش اپکس لجند و به پایان رسید این قسمت در واقع. اگه سوالی چیزی بود که بازم میگم بپرسید، و اگه نبود که لایک و ساب و چیزا رو حتما بکوبید. تا ویدیو پیشنهادی ما حتما که میذاریم نگاه کنید و همینا دیگه. بدرود دوستان عزیز.